در مورد بله. زنایی که با شوهرای خود مشکل دارن، علامه بله. عزیز، و اینا شوهراشون حاضر نیست که خانماشون طلاق بده، با بله. آن که خانم ها اینا نفقه از شوهر خود دریافت نمیکنند، 2 سال 3 سال از هم بله. جدا هستن. حالا شما انشالله یک چند حدیثی در این مورد بگوین که در چی صورت یک زن میتونه از شوهرش بدونی که رضایتش باشه طلاق بگیره، یا در چه شرایطی ببین میتونه؟ برادر بزرگوار من، این طلاق زن در اروپا از لحاظ قانونی با خود زن نیست، نه با خود شوهرم نیست. این طلاق با دولت. باید زن و شوهر هر دوشون مراجعه بکنن به محکمه طلاق صادر میکنن. در اسلام طلاق به 2 صورته. یک، طلاق مرد میتونه طلاق بده. دوم این که زن میتونه مطالبه طلاق بکنه و شوهر رو راضی کنه طلاق بده، یا اینکه یک کسی که راوی احادیث اهل بیت علیهم السلام باشد، او بعد از این که تحقیق میکنه میتونه طلاق این 2 فرد را صادر بکنه. مجتهدین نمیتونن بکنن. مجتهدین طلاقونه ها اشکال شرعی داره. بله، چون اون اصلا دشمن دینند و منحرفن. ولذا در این 2 صورت میشه. یعنی یک راهش اینه که زن مثلا شوهرش رو راضی بکنه، یک مقدار پول بده، یک هر طوری که میتونه شوهر طلاقش بده، یا این که اگر نمیتونه پیش یک کسی که راوی احادیث اهل بیت علیهم السلام باشه مراجعه بکنه، شرایطش رو بیان بکنه و او هم طوری باشه که مثلا بتونه با شوهرش صحبت کنه، یک تحقیقی بکنه که خب زنا دروغ زیاد میگن دیگه. این که نیست که راست باشه. شوهر اگر طلاق نمیده، شاید شوهر حق به جانبه، یک حرفی داره و این کار سختیه. باید بله، راهش اینه دیگر. راه دیگر شرعاً، راه دیگر من سراغ ندارم. علامه عزیز، ما که شاهد چند قضیه در اینجا بودیم متاسفانه، که شوهرها با آن که رضایت نداشتن، اینا یک چند تا شیخ بدین بی خدا را پیدا کردن از همین نمایندای مشتعیدین. البته مشتعید نیست، اینا مشتعید هستن استاد محترم. و اینا بدونی که شوهراشون رضایت داشته باشه از اونا طلاق گرفت. البته مطلبش که اینجا بود که اینا نفقه نمی گرفت از شوهر، 2 3 سال بیشتر هم بود از اونا جدا بود، ولی شوهرش با اونم میگفت من میخوایم با خانم یک جا زندگی کنم، و اینا طلاق غیابی گرفتن و با کسای دیگه ازدواج طلاق کردن. غیابی اینا درسته. طلاق غیابی میشه در شرع انجام داد.